سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. تا انتهای ویدیو همراه من باشید تا تمام نکاتی رو که برای درست کردن این کیک انجام دادم و به شما آموزش بدم. این کیک رو به مناسبت تولد مادر نازنینم درست کردم که امیدوارم 1000 ساله باشه و دختر کوچولوم هم کنارش حسابی داره کیف میکنه. خب در تزیین این کیک معمولاً با باتر کریم کار میکنن، ولی من اینجا میخوام با خامه معمولی قنادی خودمون آموزش بدم که چطوری میتونیم ثابت کار کنیم. من از خامه قنادی مینارین استفاده کردم که درصد چربی خوبی داره و شیرینیش خیلی مطبوعه. اگه دوست دارید تو کامنت ها بنویسید تا بگم چه مارک استفاده میکنم. اینم پنیر خامه هستش که بسیار کم نمک استفاده میکنم و رنگ های ژله‌ایم از کاردکم و لیسک و یه ظرفی که برای قیفم استفاده میکنم و خود قیف پلاستیکی استفاده میکنم که توی این ظرف جاگذاری میکنم تا راحت‌تر خامه رو بهش انتقال بدم. و دیگه ما به رنگ‌های ژله‌ای و کاردک هامون نیاز داریم و صفحه‌ای که روش می‌خوایم رنگ و خامه رو قاطی کنیم. خامه رو از فریزر خارج کردم. من لازم نمی‌بینم از شب قبل بذارم یا چند ساعت قبل. همون لحظه که خارج می‌کنم شروع می‌کنم با قاشق کمی خوردش می‌کنم و تبدیلش می‌کنم به یه بستنی نسبتاً آب شده تا برای زدن خامه اقدام کنم. خب این خامه آب شده، من کرونومتر فعال میکنم و بسته به حجم خامه ما باید خامه رو بزنیم. من در اینجا از 200 تا 250 گرم خامه استفاده کردم که برای این مقدار ما به 6 تا 7 دقیقه زمان زدن نیاز داریم. الان همونطور که میبینید هنوز خامه فرم نگرفته. چرا؟ چون خامه هنوز براقه و مات نشده و این حالت گولتون نزنه که فکر کنید فرمشو گرفته. بعد از 4 دقیقه اونو خاموش میکنم و بهش به ازای هر 100 گرم خامه یک قاشق کاملا پر پنیر خامه‌ای اضافه میکنم. میتونید تا یک قاشق نصفی هم اضافه کنید که این مربوط به تزیینات میشه، چون هر چقدر سفت‌تر باشه تو کارمون راحت تره. خب ما دورگیری میکنیم حسابی این کناره ها رو که خامه هایی که فرم نگرفته هم بیاد وسط و خیالمون راحت باشه که تمام خامه یک دست فرم خواهد گرفت. و دوباره دستگاه رو روشن میکنم و شروع میکنم به زدن. معمولا من یه کوچولو برای دستگاه خونگی زمان استراحت 2 دقیقه رو میدم تا عمر دستگاهم طولانی تر بشه. دارم میزنم و حدوداً 7-8 دقیقه من اینجا کافی میبینمش و خامه ها همونطور که میبینید دیگه فرم خودش رو گرفته و مات شده. چون خامه با پنیر قاطی شده کمتر حالت پرتاب و پرشی داره و در اینجا میبینید که کافی هستش و میخوایم شروع کنیم به کار. با استفاده از لیسک خامه ها رو جدا میکنم از ظرف و به قیفمون انتقال میدم. برای کسانی که به تازگی با کانال من آشنا شدن، من ملودی هستم و در زمینه‌های مختلف هنری فعالیت دارم. چنانچه به این محتوا علاقه داری لطفاً کلید سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزن و زنگوله کنار اونم فعال کن تا هر زمان ویدیوی جدیدی گذاشتم از اون مطلع بشی. مراحل کاور کیک رو تو ویدیوهای قبلی گفتم. حالا برای تزیینات از این 2 تا کاردک استفاده می‌کنم با هر کدوم که راحتید و از رنگ‌های ژله‌ای یک نقطه کوچولو میذارم روی پالت و ظرفمون. میتونید از رنگ‌های پودری هم استفاده کنید. در این کیک با 3 تا رنگ اصلی من کارو میخوام در بیارم که قرمز و زرد و آبی هستش. همونطور که میبینید کمی خامه سفید برمی دارم و یه نقطه از زرد داخلش میذارم. کم کم رنگو اضافه کنید چون تقریبا این رنگ ها اشباع میکنه خامه رو و حدودا 1 دقیقه اینو هم بزنید که این رنگ توی خامه پیگمنتاش کاملا باز بشه. خب این سطح کاریه که ما پوشش دادیم و کاور کردیم. حالا باید با این خامه و کاردک حسابی بازی کنیم. باتر کریم خیلی بافت سفتری داره و منسجم تره، اما با خامه هم کار نشد نداره و میتونیم در بیاریم. همونطوری که میبینید این یک دونه گل برگمون بود. همینجور چند بار تمرین کنید روی ظرفتون و بعد از اینکه مطمئن شدید روی سطح کیک اصلی اجرا کنید. چند بار به چپ و چند بار به راست میبرم که خامه زیر این کاردکمون تجمیع پیدا کنه و جمع بشه. همونطور که میبینید اینقدر میزنیم تا تمیز بشه. اون وقت میاریمش روی کارمون و به آهستی که در جایی که میخوایم میذاریم و
بلند میکنیم کاردک رو یک دفعه و برای گلبرگ بعدی هم به همین صورت چند تا راست چند تا چپ تا این خامه زیر جمع بشه. گلبرگ بعدی هم کنار این قرار میدیم. معمولا نصف گلا خیلی زیبا و قشنگ در میان که انگار نصف گل از لبه حاشیه مشخص هستش. همونطور که میبینید از نزدیک هم نشون میدم که چند بار به راست چند بار به چپ و این خامه این زیر جمع میشه. ادامه گلمونم توی حاشیه استوانه ایستاده ایجاد میکنیم. همونطور که میبینید بهتره که کیک رو بعد از اینکه کاور کشی کردید توی فریزر بذاریم تا نیم ساعت بمونه و کاملا سفت‌تر بشه و بعد کارای طراحی گلمون رو انجام بدیم. با کاردک بزرگم انجام میدم تا ببینید با اونم این شکلی در میاد. یعنی فرقی نمیکنه، هر دو تا کاردک رو میتونید روی لبه شروعشون انجام بدید. یعنی کاردک بزرگ رو با استفاده از نصفش. من میبینید همونطور که گلا رو ایجاد کردم و به نظرم که هر دو تا مدل قشنگی رو ایجاد میکنه. بعد از اینکه جای جای کیک رو ما گل زرد رو کار کردیم، شروع میکنیم به گل نارنجیمون یا به اصطلاح گل بهیمون که من اینجا کمی سفید اضافه کردم و یه خال قرمز و شروع میکنم به هم زدن. چون نارنجی از ترکیب دو رنگ اصلی زرد و قرمز تشکیل میده و ما چون رنگ پاستیلی گل بهی رو میخوایم سفید اضافه میکنیم تا کاملا این رنگ پاستیلی زیبا تشکیل بشه. باید حسابی بازی بکنیم با این خامه تا کاملا زیر این کاردکمون جمع بشه و شروع میکنیم به کار کردن دوباره گلا توی حاشیه‌های مختلف. چنانچه محتوای ویدیوهای آموزشی من رو دوست داشتید لطفاً کلید لایک رو بزنید و اونو با دوستانتون به اشتراک بگذارید. این کار کمک میکنه تا با انگیزه بیشتری به کارم ادامه بدم. متشکرم. چند پر ایجاد کردم و این گلمون اینجا تشکیل شد. خیلی سخت نگیرید چون این کار رئال نیستش و هر مدل بره و گلی که ایجاد بکنید خودش زیباست. به صورت پخش شروع می‌کنیم در جاهای مختلفی که کمی از هم فاصله داشته باشن گل‌های همرنگ رو ایجاد می‌کنم تا کارمون مثلا با این رنگ که تموم شد بتونیم گل‌ها با رنگ‌های دیگر هم ایجاد بکنم. این رو به سمت داخل میکشیم. فرق نمیکنه، هم میتونیم از سمت داخل به بیرون بکشیم، هم میتونیم از سمت بیرون به داخل گل بیایم که به نظر من از سمت داخل گل به بیرون شیک‌تر خواهد بود. تو طراحی این گلا میتونیم که ما دو تا رنگ رو کنار هم قرار بدیم که رنگ حالت تونالیته هم پیدا کنه. یعنی کمی مثلا بالا روشن‌تر، پایین تیره‌تر و اینجوری حالت تضاد تیره روشنی رو هم داشته باشه. همه چی دست خودتونه که شما چه چیزی رو بیشتر ترجیح میدید. حالا برای رنگ سبز یه کوچولو از رنگ آبی رو با زرد قاطی میکنیم که از ترکیب این دو رنگ سبز حاصل میشه. یه کوچولو زردش رو بیشتر گذاشتم که سبزش خوشگل‌تر و پسته‌ای‌تر باشه. برگای کوچولو رو با کاردک کوچولومم ایجاد کردم. ولی شما باید خوب یادتون باشه که خوب همش بزنید چون این از ترکیب دو رنگ اصلی آبی که شدت بیشتری داره با زرد هستش. حالا در جای جای مختلف شروع می‌کنیم به ایجاد کردن برگای کوچولومون. نیازی به شلوغ کردن نیست. ما باید تقریبا یک تعادل غیر قرینه‌ای رو توی کارمون به وجود بیاریم که نه خیلی شلوغ بشه نه خیلی خلوت باشه و وقتی به کار نگاه میکنیم تمام رنگا با یک تعادلی در کنار همدیگه زیبا به نظر بیان. رنگ یاسیرم از ترکیب قرمز و آبی به دست آوردم به اضافه سفید و روی کیکم کار کردم. به نظرم خیلی شیک میشه که روی تخته کیکمونم ادامه کیکمون رو بدیم که انگار یک مجموعه یک دستی ایجاد بشه و زیبایی بصری بیشتر داشته باشه. از مرواریدای خوراکی رنگیمون استفاده میکنم از رنگ سفید و طلایی. من همیشه از ترکیب‌های متضاد کنار هم خیلی لذت میبرم و احساس میکنم کار زیباتر میشه. البته ترجیح بدید که این مرواریدا رو نخورید چون بسیار سفت هستن و اونا رو موقع خوردن حتما پیشنهاد بدید که جدا کنن و نخورنشون. بسته به درشت بودن طراحی و گلامون از چند تا
مروارید طلایی و سفید کنار هم استفاده میکنم. تو گلای کوچکتر مرواریدای کمتری رو کار میکنم و تو بزرگترها مرواریدای بیشتری. شما میتونید از سایزهای مختلفش هم استفاده بکنید که زیبایی بصری خیلی خیلی بیشتری پیدا خواهد کرد. در ادامه کار من اومدم روی تخت کیک از ترکیب رنگ‌های یاسی و نارنجی و زرد کنار هم استفاده کردم و کار رو بسیار زیباتر کردم. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت کافی رو برده باشید. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما را ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.